سلام دوستای عزیز، به یکی دیگه از برنامه‌های آشپزی با ویدا خوش اومدین. توی این ویدیو طرز تهیه دال عدس جنوبی رو براتون آماده کردم. امیدوارم که خوشتون بیاد. مواد لازم: دال عدس 2.5 پیمانه، سیب زمینی نگینی خرد شده 1 عدد بزرگ، گوجه رنده شده 1 عدد بزرگ، سس تمر هندی 1/4 پیمانه، رب 1 قاشق غذاخوری، پیاز نگینی خرد شده 1 عدد کوچک، سیر خرد شده 2 عدد و نمک، زردچوبه، فلفل قرمز خرد شده به میزان لازم. ابتدا دال عدس رو چند بار بشورید، آب اون رو خالی کرده به همراه سیب زمینی نگینی خرد شده داخل یک قابلمه بریزید. 2 پیمانه آب به اون اضافه کنین یا تا حدی که 1 الی 2 بند انگشت آب روی سطح موادتون باشه. شعله گاز رو کم کنید، درب قابلمه رو نیمه باز بذارید و اجازه بدید که سیب زمینی و عدس کاملا بپزن. داخل یک ماهیتابه مقداری روغن ریختم داغ شده و پیازها رو به اون اضافه میکنم تا حدی تفت میدم که پیازها طلایی و شفاف بشن. پیازها که طلایی شدن زردچوبه رو به اون اضافه میکنم. سیر رو اضافه میکنم. سیر که خوب سرخ شد رب رو اضافه میکنیم. رب که خوب سرخ شد و رنگ باز کرد گوجه فرنگی رنده شده رو به اون اضافه میکنم. نمک و فلفل قرمز رو اضافه میکنم. اصولا این غذا باید تند باشه که من از فلفل قرمز چیلی استفاده کردم، ولی شما میتونین بسته به ذائقتون میزان فلفل رو کم یا زیاد کنید. و در آخر 1/4 پیمانه سس تمر هندی داشتیم که من اون رو به مواد اضافه میکنم. شما اگر سس تمر هندی در دسترستون نبود میتونین از آب لیمو هم استفاده بکنید. حرارت گاز رو زیاد میکنم تا سسمون کمی غلیظ بشه. همونطور که ملاحظه میکنید سس آماده است. اون رو به ترکیب دال عدس و سیب زمینی اضافه میکنم. خوب هم میزنیم تا مواد با هم ترکیب بشن. درب قابلمه رو نیمه باز قرار میدم و اجازه میدم که کاملا دال عدس جا بیفته. همونطور که ملاحظه میکنید دال عدس ما آماده است. شما اگر دوست داشته باشید میتونید توسط گوشت‌کوب برقی یا با گوشت‌کوب معمولی سیب زمینی ها رو بکوبید تا کاملا یک دست بشه. به همین شکل سروش کنید. امیدوارم که از ویدیو امروز هم خوشتون اومده باشه. این غذا رو درست کنید و لذت ببرید. همچنین خوشحال میشم که ویدیوهای ما رو لایک کنید، به اشتراک بذارید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید.